پس من یه سری توضیحات بگم خدمتتون اونجا چون به خاطر در واقع کم بودن زمان من به خانم دکتر گفته بودم که حتما در واقع تستا رو مطالعه کنن بچه ها، محتوا رو مطالعه کنن که بتونیم با سرعت بیشتری پیش بریم به خاطر کم بودن زمانمون. من چند تا نکته بگم خدمتتون. یکی این که امروز آمار رو کار کنیم، هفته بعد روش تحقیق رو، چون مثل کنکورتون شما دو تا 10 تا تست خواهید داشت، یعنی تستا مجزاست، 10 تا تست آمار خواهید داشت، 10 تا تست روش تحقیق، فرق نمیکنه چه دوستان دکترا چه دوستان ارشد. بعد فایلا رو اگر ملاحظه کرده باشید، هم تو دکتر هم توی فایلای آمار هم تو فایلای روش تحقیق براتون طبقه بندی کردم و تقریبا بودجه بندی رو براتون نوشتم، یعنی بودجه بندی متوسطیه، حالا چیز قطعی نیست هیچ موقع. مثلا من نوشتم همبستگی و رگرسیون دو تا تست میاد، یعنی بله به طور متوسط دو تا تست میاد، ممکنه 3 تا بیاد، ممکنه یه دونه بیاد، ولی معمولا به طور متوسط دو تا تست میاد. پس ملاحظه کرده باشید اهمیت در واقع هر مبحث هم بر اساس بودجه بندی براتون مشخص کردم، هم تو آمار هم تو روش تحقیق. نکته بعد این که سعی کردم توی تستا، این همون تستایی که با کلاسای حضوری هم در واقع حل کردیم، سعی کردم تستا استاندارد باشه، به این معنی که نه خیلی ساده باشه که فقط بخوایم تون تون تست بزنیم بریم، نه خیلی سخت باشه مثل کنکورتون. شما تو کنکورتون قطعا تستای ساده خواهید داشت، تو همه سالهای کنکور همینطور بوده، تستای ساده، تستای بعضن تکراری، تستای متوسط دارید، تستای سخت هم دارید، همیشه بوده و هست. بنابراین سطح تستا همینطوره، اکثر تستا تألیفیه، اکثر تستا تألیفیه، ولی پاسخنامه 3 سال اخیر در واقع اکثر تستا تألیفیه و بعضا از تستای سالهای اخیر هم استفاده شده، ولی دوستان این که خیلی جدی آمار روش تحقیق نخوندن سعی کنن به غیر از تستا و مباحثی که امروز و جلسه بعد با هم یه کار میکنیم، حتما 3 سال اخیر هم که آدرس کانال رو تو جزوه دارید، حتما 3 سال اخیر که پاسخنامه تشریحیش داخل کانال هست، هم ارشد هم دکترا رو حتما مطالعه کنید. این رو تستای 3 سال اخیر تسلط کافی داشته باشید، چون تیپ سوالاتون یه مقدار تو 3 سال اخیر عوض شده دیگه، طراحی تست عوض شده. منم سعی کردم توی طراحی تستا این نکته رو در نظر بگیرم و از خیلی از تستای 3 سال اخیرم امروز استفاده می‌کنیم، ولی به غیر از این حتما پاسخنامه تشریحی 3 سال اخیرم ملاحظه کنید، هم ارشد هم دکترا، فرق نمی‌کنه. و در کنار مباحث امروز روی اینها تمرکز داشته باشید. دیگه اگه سوالی نکته ابهامی هست بفرمایید تا کارو شروع کنیم. طبیعتا من وقت برای درس دادن نداریم، فقط باید تست بزنیم، ولی خود به خود توی تست ها نکات رو مرور میکنیم دیگه، نکات مهم مرور میشه. باید توی این 4 ساعت بتونیم تستای آمار رو تموم کنیم. چرا داخل کانال برید؟ حالا خیلی کانال شلوغی نیست، یه مقدار بالا که تشریف ببرید هم تستای ارشد هم دکترا پاسخنامه تشریحی رو پیدا میکنید. خب شروع کنیم دوستان، از مبحث شاخصهای مرکزی و پراکندگی سوال 1 رو شروع کنیم که معمولا ازش تست هست، یعنی از تأثیر اعمال ریاضی، تأثیر در واقع جمع و تفریق و ضرب و تقسیم روی شاخصهای مرکزی و پراکندگی معمولا تست دارید. من دونه دونه در مورد گزینه ها صحبت می کنم. سلام علیکم. از گزینه 1 شروع کنیم. بسیار شاخص مهمیه و توی کنکورتون خیلی مطرح میشه. ضریب تغییرات. ضریب تغییرات همونطور که تو جزوه هم ملاحظه کرده باشید هست انحراف معیار به روی میانگین. انحراف معیار به روی میانگین. ضریب تغییرات هست انحراف معیار به روی میانگین. سوال گفته داده ها از متر به سانتی متر تبدیل شدن. میدونید که داده ها از متر به سانتی متر تبدیل بشن انگار داده ها 100 برابر شدن. داده ها 100 برابر بشن، هم شاخص های پراکندگی 100 برابر میشن، هم شاخص های مرکزی 100 برابر میشن. به خاطر همین صورت و مخرج در واقع ساده میشه. تست باید میگفت ضریب تغییرات تغییری نمیکنه. پس گزینه 1 سوال 1 تغییری نمیکنه. گزینه 2 همونطور که میدونید واریانس یه استثناءه. وقتی داده ها تو عددی ضرب میشن، واریانس تو همون عدد ضرب نمیشه. واریانس توی مجذور اون عدد ضرب یا تقسیم میشه. پس گزینه 2 باید میگفت واریانس ضرب در 100 به توان 2،
یعنی 10,000 برابر. گزینه دو باید میگفت واریانس 10,000 برابر شده. گزینه دو باید میگفت واریانس 10,000 برابر شده. 100 به توان دو. اما گزینه سه درسته، چون انحراف معیار فقط 100 برابر میشه. وقتی داده ها 100 برابر بشن انحراف معیار 100 برابر میشه. پس توی این تست گزینه سه درسته. همبستگی هم جلوتر خواهیم دید، توی جزوه هم هست اگه ملاحظه کرده باشید. همبستگی به اعمال ریاضی حساس نیست، اما این نکته ای داره که خود به خود توی مبحث همبستگی میرسیم. در مورد جهتش باید دقت کنید. ولی اینکه داده ها 100 برابر بشن، 1000 برابر بشن، این برای همبستگی مهم نیست. پس گزینه های 1 و 4 تغییری نمی کنن. گزینه 2 10,000 برابر میشه، ولی الان گزینه 3 کاملا درسته. انحراف معیار 100 برابر میشه. سوال دو رو ملاحظه فرمایید. این که من تاکید کرده بودم حتما تستا رو ملاحظه کنید، این که بتونیم مقدار سرعت بیشتری پیش بریم. پس اگر یه مقدار من سرعتم زیاده، باز من سعی میکنم چند ثانیه مکس کنم شما تستا رو بخونید، ولی خب اگه میخوندید خیلی کارمون راحت تر بود، با سرعت بیشتری میتونستیم پیش بریم. میدونید که مجموع انحراف داده ها از میانگین همیشه صفره. مجموع انحراف داده ها از میانگین همیشه صفره. پس میتونیم به جای اون جمله مجموع انحراف داده ها از میانگین صفر رو جاگذاری کنیم. مجموع انحراف داده ها از میانگین همیشه صفره. میتونیم به جای این جمله صفر رو جاگذاری کنیم. یعنی انگار انحراف معیار برابر صفره. نه فقط انحراف معیار، همه شاخص های پراکندگی وقتی صفر باشن، نه فقط انحراف معیار، همه شاخص های پراکندگی وقتی صفر باشن، فقط یه معنی میده. معنیش اینه که همه داده ها با هم برابرند. وقتی شاخص های پراکندگی صفر بشن، معنیش اینه که همه داده ها با هم برابرند. حالا نمیدونیم برابر چندن، ولی سوال گفته یکی از داده ها 10ه، پس همه داده ها با هم برابرند. یکیشون هم که 10ه، پس همه 10 گرفتن. از اینجا به بعد تست مهم نیست چند تا 10 داریم. درسته تست گفته 5 تا عدد داریم، می‌نویسیم 5 تا 10. ولی شما الان 1000 تا 10 هم داشته باشید، کلاسی که همه 10 گرفتن میانگین چیزی جز 10ه؟ کلاسی که همه 10 گرفتن میانگین همون 10 میشه. پس چه 5 تا 10 چه 1000 تا 10، اونش تو این سوال تأثیری نداره. پس ما دو مرحله فعلا رفتیم جلو. انحراف داده ها با مجموع انحراف از میانگین صفره. مجموع انحراف داده از میانگین همیشه صفره. به خاطر همین به میانگین میگیم مرکز ثقل. تو صفحه قبل جزوه‌مون هم هست. پس انحراف معیار برابر صفره. یعنی همه داده ها با هم برابرن. همه داده ها با هم برابر باشن میانگین 10 میشه. یکی از داده ها 10ه، پس همه 10ن، میانگین هم که 10 میشه. حالا تو گزینه ها 10 ننوشته، ولی قطعا جواب یا 3 یا 4ه. گزینه 3 درست نیست، چون 10 به اضافه x بار، x بار خودش 10ه. 10 به اضافه 10 میشه 20. ولی گزینه 4 درسته. 10 به اضافه s، خب s مون هم که 0ه، همون 10 میشه دیگه. پس گزینه 4 کاملا درسته. 10 به اضافه s همون 10 میشه. پس سوال 2 گزینه 4. چشم. سوال 3. میدونید که چولگی راست، با مثال به خاطر بسپارید، چولگی راست دقیقاً بهترین مثالش درآمد تهرانی هست. چولگی راست دقیقاً بهترین مثالش درآمد تهرانی هست. به چه معنی؟ اکثر درآمد تهرانی ها، یعنی مد درآمد تهرانی ها، مد درآمد تهرانی ها حول و حوش چه عددیه؟ 3 میلیون در ماه. مد درآمد تهرانی ها حول و حوش 3 میلیون در ماه. در حالی که میانگین درآمد تهرانی ها 10 میلیون در ماه. میانگین درآمد تهرانی ها 10 میلیون در ماه. پس شما داده پرت بزرگ دارید، داده پرت بزرگ میانگین بزرگ کرده کشیده سمت خودش. داده پرت بزرگ دارید، میانگین بزرگ کرده کشیده سمت خودش. پس توی چولگی راست، چرا اصلا بهش میگن چولگی راست؟ چون میانگین رفته سمت راست. میدونید که تنها شاخص مرکزی که همیشه مرکز میانه است. پس ما تو چولگی با میانگین و مد کار داریم. الان همین که میانگین کنار اکثریت افراد نیست، این یعنی چولگی. یعنی شما چولگی دارید.
حالا میانگین به نسبت اکثریت یعنی مد رفته سمت راست، این چلوگیر راست، چرا میره سمت راست؟ داده پرت بزرگ. پس الان گزینه‌ای درسته که به این نکته اشاره کرده، اکثر افراد کمتر از میانگینن. آره دیگه، چون میانگین رفته سمت راست، میانگین اینجاست رفته سمت راست، اکثر افراد کمتر از میانگین قرار دارن. یعنی گزینه دو کاملا درسته، بیشتر افراد کمتر از میانگین درآمد دارن. میدونید که مثال های دیگه هم از چولگی راست میشه زد. مثلا میگیم یک امتحان دشوار، یک آزمون دشوار، اکثر بچه ها نمره کم گرفتن. برعکسش هم که چولگی چپ یا منفی، در چولگی چپ یا منفی اکثرا سمت راستن، به خاطر داده پرت کوچیک میانگین میاد کوچیک میشه میاد سمت چپ. با اینکه اکثرا خوبن، اکثر نمره ها خوبه، داده پرت کوچیک دارید، میانگین رو کوچیک میکنه میاد سمت چپ. ما بهم میگیم چولگی چپ یا من. و اینم میدونم که بعضیاتون اینطوری حفظ کردید، اشتباه نیست، ولی سعی کنید کامل یاد بگیرید. بعضیا حفظ کردید که قله چپ باشه چولگی راسته. آره، ولی نکات دیگه‌اش هم بلد باشید. چولگی راست یعنی میانگین رفته راست، داده پرت بزرگ داریم، میانگین کنار اکثریت افراد نیست، میانگین از اکثریت افراد بزرگتره. اینا مفاهیم خیلی مهمی هستند که با مثال‌های خوبی مثل همین درآمد تهرانی‌ها میتونید خوب به خاطر بسپارید. پس درآمد تهرانی‌ها چولگی راست داره، اکثرا 3-4 میلیون درآمد دارن ولی میانگین 10 میلیونه. چرا؟ به خاطر اختلاس، به خاطر داده‌های پرت بزرگ. پس سوال 3 گزینه 2 دقیقا همین معنی رو میده. 65% داده ها کمتر از میانگینه، دقیقا سوال 3، این چولگی راست. یعنی همین شکلی که اینا برمیگردم، همین شکل بالایی، 65% یعنی اکثریت دیگه، بیشتر از 50%، دقیقا میشه شکل بالایی، یعنی چولگی راسته، میانگین سمت راسته ولی اکثرا کمتر از میانگین قرار داره. سوال 4، نکته اولی که در مورد سوال 4 بگم خدمتون اینه که همچین نکاتی نشان دهنده عدم تقارنه، ربطی به کشیدگی نداره. میدونید که کشیدگی به پستی بلندی شکل مربوطه، کشیدگی تحت تاثیر مقدار پراکندگی، مقدار انحراف استاندارده، در حالی که همچین عبارتی تقارن یا عدم تقارن رو داره نشون میده. پس قطعا به مبحث کجی یا چولگی مربوط میشه. حالا با مثالی که میتونم از نمودار جعبه‌ای بهتون بگم، این تست رو میشه حل کرد. نمودار جعبه‌ای که بعضیاتون باهاش آشنا هستید، برای بررسی داده پرت ازش استفاده میشه. تصور بفرمایید در نمودار جعبه‌ای چارک اولتون مقدارش هست مثلا 20. من این مقدار قلمم مشکل پیدا کرده. چارک سوم مقدارش باشه 150 در حالی که چارک اول مقدارش 20 باشه. چارک دوم که نقطه 50 درصدیه تصور بفرمایید مقدارش 50 باشه. چارک دوم مقدارش 50، پس 150 چارک سوممونه. حالا همون دهی که نوشتم چارک اول باشه، 50 هم چارک دوم باشه. الان توی این شکل چارک سوم از چارک دوم فاصله بیشتری داره تا چارک دوم از چارک اول. اینو چطور به خاطر بسپاریم؟ این نشون میده بیشتر تراکم سمت چپه. یعنی Q1 و Q2 به هم نزدیکن، Q3 فاصله گرفته. پس بیشتر بچه ها، بیشتر نمره ها، بیشتر درآمد ها سمت چپن. پس نکته ای هم که سوال 4 میگه باز میشه چولگی راست یا مثبت. یعنی فاصله Q3 از Q2 مثل این مثال ما،
150 منهای 50 بزرگتر از فاصله Q2 تا Q1 مثل 50 منهای 10. پس ما تو چولگی راست Q3 مون فاصله میگیره. Q3 مون فاصله بیشتری میگیره از Q2 به نسبت فاصله Q2 از Q1. پس با همین مثال که مثلا Q3 150 در حالی که Q1 و Q2 مثلا 10 و 50 هن. باز برعکسش میشه چولگی چپ. یعنی تو چولگی چپ Q2 و Q3 به هم نزدیکن. مثلا Q1 10، Q2 120، Q3 150. این دفعه Q3 و Q2 به هم نزدیکن. این نشون میده بیشتر تراکم سمت راسته. این میشه چولگی چپ یا منفی. یعنی تو چولگی چپ یا منفی Q1 رو میگیم فاصلش از Q2 زیاد میشه به نسبت فاصله Q2 از Q3. پس سوال 4، Q3 فاصله گرفته. Q3 فاصله گرفته، انگار Q3 پرت شده. نشون میده بیشتر تراکم سمت چپه، سمت Q1 و Q2. پس یعنی چولگی راست. برعکسش میشه چولگی چپ یا منفی. پس سوال 4، گزینه 1. سوال 5، عدد ثابت مثبتی اضافه شده. میدونید که گزینه های 1 و 4 که شاخص های پراکندگی هن به جمع و تفریق ابدا حساس نیستن. پس گزینه های 1 و 4 تغییری نمی کنن. انحراف استاندارد و انحراف چارکی یا دامنه چارکی یا چارک متوسط تو جزوه ملاحظه کرده باشید اسم دیگه‌شه. اما میانگین به جمع و تفریق حساسه. ولی تأکید کرده تست عدد ثابت مثبتی اضافه شده، پس میانگین هم اضافه میشه. پس گزینه 3 افزایش پیدا میکنه در حالی که تست گفته کاهش پیدا کنه. یعنی ما فعلا رد گزینه هم کردیم، فقط گزینه 2 درسته. اما میدونید که ضریب تغییرات هست انحراف معیار به روی میانگین. وقتی عدد ثابت مثبتی اضافه میشه پس انحراف معیار تغییر نمیکنه، چون انحراف معیار به شاخصه پراکندگی در واقع به عنوان شاخص پراکندگی فقط به ضرب و تقسیم حساسه. انحراف معیار تغییر نمیکنه، ولی میانگین با همون عدد مثبت جمع میشه. میانگین با همون عدد مثبت، حالا با آ نشونش میدیم، عدد مثبت. پس مخرج افزایش پیدا میکنه. تو فرمول ضریب تغییرات مخرج افزایش پیدا میکنه. وقتی مخرج افزایش پیدا کنه میگیم کسرمون، ضریب تغییراتمون کاهش پیدا میکنه، چون صورت یعنی انحراف معیار تغییر نمیکنه ولی میانگین افزایش پیدا میکنه. پس میتونیم بگیم ضریب تغییرات کاهش پیدا میکنه. سوال 5، گزینه 2. سوال 6 خیلی تست قشنگیه، خوب دقت کنید. شبیهش یه ذره ساده تر دکترای 98 اومد. این تست قشنگ تری از دکترای 98. جواب گزینه 3. من خوب نکاتشو میگم، دقت کنید. میانه دو تا شهر برابرن. میانه درآمد دو تا شهر برابره. اگر هر دوی این دو شهر نرمال باشن، باید میانگینشون هم برابر باشه. اگر هر دوی این دو شهر توزیع درآمدشون نرمال باشه، باید میانگینشون هم برابر باشه. پس حالا که میانه ها برابره ولی میانگین ها برابر نیست، نتیجه ای که میگیریم اینه که حداقل یکی از این دو تا شهر نرمال نیست، شاید هر دوشون. حداقل یکی از این دو تا شهر نرمال نیست توزیع درآمدش. یعنی حداقل یکی از این دو تا شهر چولگی داره، داده پرت. حالا راحت تر بگیم داده پرت. خب تست در مورد شاخصهای پراکندگی حالا سوال پرسیده. تست در مورد شاخصهای پراکندگی سوال پرسیده. اگر فرمول دامنه تغییرات رو ملاحظه کنی که فقط به ماکسیموم مینیموم حساسه، از ماکسیموم مینیموم استفاده میکنه، از بین شاخصهای پراکندگی بیشترین حساسیت رو به داده پرت دامنه تغییرات داره.
از بین شاخص های پراکندگی بیشترین حساسیت رو به داده پرت دامنه تغییرات داره. پس بیشترین تفاوت تو دامنه تغییرات خواهد بود توی این دوتا شهر. اما کمترین حساسیت رو به داده پرت انحراف چارکی یا چارک متوسط داره. میدونید که چارک متوسط نمیاد پراکندگی رو تو کل توزیع حساب کنه، مثل دامنه تغییرات هم نیست که از سر و ته توزیع استفاده کنه، از Q1 و Q3 استفاده میکنه. یعنی پراکندگی رو تو 50% وسط توزیع بررسی میکنه. پراکندگی رو تو 50% وسط توزیع بررسی میکنه. نکته مهم انحراف چرکی خیلی تو کنکور اهمیت داره، اینی که انحراف چرکی اصلا به سر و ته توزیع کاری نداره. 25% اول و آخر توزیع اصلا باش کاری نداره. پس بیشترین حساسیت تو شاخصهای پراکندگی به داده پرت مال دامنه تغییراته. کمترین حساسیت تو شاخصهای پراکندگی به داده پرت مال چارک متوسط یا همون انحراف چارکی، یا حالا دامنه چارکی هم بگیم، مهم نیست. پس سوال 6 گزینه 3 درسته. اولا فهمیدیم یکی از این دوتا شهر حداقل داده پرت دارن، چلگی دارن. ثانیا بیشترین تفاوت حتما تو دامنه تغییرات خواهد بود، کمترین تفاوت توی انحراف چارکی یا چارک متوسط. نکته ای سوالی اگه هست بفرمایید. چند تا تستم از نمرات استاندارد، اگه ملاحظه کرده باشید میدونید که به صورت طبقه بندی شده جلو میریم، آخرش هم آزمون جامع داریم. یعنی به صورت طبقه بندی شده جلو میریم، اگر زمان بندیمون درست در بیاد آخر کلاس آزمون جامع، که فکر میکنم حدود مثلا 30 تا حالا تست هست آزمون جامع. صفحه 3 جزوه رو ملاحظه فرمایید، دو سه نکته مهم نوشتم براتون، خیلی کوتاه میگم که وارد تستاش بشین. نمرات استاندارد که نمره اصلی استاندارد نمره زده، به ما کمک میکنن نمره های خام رو تفسیر پذیر و مقایسه پذیر کنیم. چطور؟ میان فاصله نمره رو تا میانگین بر اساس انحراف استاندارد برای ما بیان میکنن. یه سری ویژگی ها دارن که براتون نوشتم، ویژگی های نمره استاندارد زده. اما این شکل منحنی طبیعی بسیار شکل مهمیه. حتی تو آمار استنباطی هم بهش نیاز داریم. پس این درصدایی که اینجا براتون نوشتم که دیگه اعشاراشو ننوشتم، مثلا بعضیتون بلدید بین 0 تا 1 مثبت 1 34.13% واقعا تو کنکور مهم نیست، همون حدودا میگیم 34%. همون درصدهای داخل شکل رو بلد باشید، هم درصدهای پایین شکل بین مثبت منفی 68%، مثبت منفی 2 95% که دقیقش 1.96، مثبت منفی 2.58 که تو آمار استنباطی بهش نیاز داریم 99%، مثبت منفی سم که 99.72%. یعنی تقریبا میشه گفت کل توزیع تو فاصله مثبت منفی 2 هستن. مثبت منفی 3 عذر میخوام، کل توزیع تقریبا تو فاصله مثبت منفی 3 هستن، چون زیر منفی 3 و بالای مثبت 3 خیلی کمن، 0.14%. 0.14% خیلی عدد کمیه. شما 0.14% رو به اعشار تبدیل کنید میشه 0.14، خیلی عدد کوچیکی. حالا از اینها چطور تست میاد؟ یه چند تست ازشون بزنید. سوال یک رو ملاحظه کنید صفحه بعد. شما باید از روی تی مساوی سی بفهمید که زدش چنده که بتونیم چی در بیاریم؟ انحراف معیار در بیاریم. این تستا رو با شکل میشه حل کرد، ذهنی میشه حل کرد، ما راه اصلیشو میریم. تی مساوی سی رو چه ذهنی چه با فرمول، تی هست 10 زد به ضرب 50، تبدیل به زد کنید، زدش میشه منفی 2، مثبت 50 میاد این برای معادله، منفی میشه، با سی میشه منفی 20، مساوی 10 زد، زد میشه منفی 2، پس زد میشه منفی 2، یعنی دو انحراف معیار پایین تر از میانگین، زد میشه منفی 2، دو انحراف معیار پایین تر از میانگین. زد مساوی منفی 2 رو تو فرمولش باید جاگذاری کنید. فرمول زد چی بود؟ نمره ایکس که نمره چنده؟ 130، منهای میانگین که الان چنده؟ 150، تقسیم بر انحراف معیار. این معادله رو باید حل کنید که انحراف معیار این میاد این بر طرف این وسط این میشه منفی 2 ضرب در اس برابر است با 130 منهای 150.
130 منهای 100 عذر میخوام 135 130 منهای 135 میانگین 135 130 منهای 135 عذر میخوام که 130 منهای 135 میشه منفی 5. منفی طرفین ساده میشه، دو اس مساوی 5 که اس میشه 2.5، انحراف معیار میشه 2.5. دو اس مساوی 5، انحراف معیار یا اس میشه 2.5، گزینه 2. سوال 2 رو با هم بخونیم. تست دکترا بوده. گفته کدام یکی از ویژگی های توزیع نرمال نیست که صفحه پیش بهشون اشاره شده. توزیع نرمال تکنمایی‌ان. توزیع نرمال تکنماییه. تکنمایی یعنی چی؟ یعنی مثلا دو نمایی نیست. دو تا قله نداره، دو تا مد نداره. یه مد داره. تکنماییه. متقارن هم که هست. توزیع نرماله که نه تقارن، در واقع نه چولگی داشته باشه، نه کشیدگی. پس متقارن هم هست. مجانب یعنی چی؟ میدونید که همین که از طرفینش تا بی نهایت ادامه پیدا میکنه، توزیع طبیعی از هر دو طرف تا بی نهایت ادامه پیدا میکنه. اصطلاحاً تو ریاضی به این میگن مجانب. پس گزینه‌های 1، 2، 3 جز ویژگی‌های توزیع نرمال هست. ولی نه، توزیع نرمال نه کشیدگی باید داشته باشه، نه چولگی باید داشته باشه. کشیدگیش باید صفر باشه، چولگیش هم باید صفر باشه. حالا کشیدگی چیه؟ خیلی کوتاه اشاره میکنیم. نباید زیادی پخ باشه، نباید قله‌ای باشه. مثل چولگی که گفتیم، نباید سمت راست بره، نباید سمت چپ بره. پس توزیع نرمال نه چولگی باید داشته باشه، نه کشیدگی داشته باشه. ولی بقیه گزینه‌ها جز ویژگی‌های نرمال هستند. گزینه‌های 1، 2، 3. پس سوال 2 گزینه 4. سوال 3 شبیهش تو کنکور ارشد دکترا تست بوده. شبیهش چیه؟ ببینید اشاره کرده اختلاف بین مثبت منفی 1 برابر 3. خب با توجه به شکل منحنی طبیعی ما منفی 1 رو میخونیم یک انحراف معیار پایین تر از میانگین. منفی 1 رو میخونیم یک انحراف معیار پایین تر از میانگین. مثبت 1 رو میخونیم یک انحراف معیار بالاتر از میانگین. پس فاصله بین منفی 1، فاصله بین منفی 1 تا مثبت 1، فاصله بین منفی 1 تا مثبت 1 چند تا انحراف معیار میشه؟ میشه 2 تا انحراف معیار. فاصله بین مثبت منفی 1 میشه 2 انحراف معیار. پس ما باید این فاصله رو مساوی عدد 3 بذاریم. تو دکترا گفته بود منفی 2 تا مثبت 2، اونجا باید میگفتیم 4 انحراف معیار. اینجا فاصله منفی 1 تا مثبت 1 یعنی 2 انحراف معیار. 2 انحراف معیار رو مساوی 3 میذاریم. این چه خوبی داره؟ انحراف معیار اون پیدا میشه منفی 1. انحراف معیار اون پیدا میشه منفی 1. این تا اینجا. حالا در ادامه چه کمکی از این میکنی؟ میگیریم. گفته نمره خام فردی که رتبه 84 درصدی کسب کرده. رتبه 84 درصدی کسب کرده. میدونید که توی آمار چه بگه نقطه درصدی، چه بگه رتبه درصدی. تو آمار رتبه درصدی یا نقطه درصدی به زیر اون نمره اشاره داره. یعنی الان رتبه 84 درصدی یعنی نمره جاییه که 84 درصد داده ها زیرشن. نمره جاییه که 84 درصد داده ها زیرشن. شما اگر شکل منحنی طبیعی رو تسلط داشته باشی، اگر شکل منحنی طبیعی رو تسلط داشته باشی، تا صفر که 50 درصده، تا میانگین. صفر تا یک هم که 34 درصده. پس بارها تو کنکور مطرح بوده رتبه 84 درصدی یا نقطه 84 درصدی زد مثبت 1. زد مثبت 1 رتبه 84 درصدی نقطه 84 درصدی زد مثبت 1. حالا مثبت 1 رو به انواع مختلفی میتونید به نمره خام تبدیل کنید. اینجور موقعا راحت ترین راهش چیه؟ زد مثبت 1 رو چی میخونیم؟ یک انحراف معیار، یک انحراف معیار بالاتر از میانگین. زد مثبت 1 رو میخونیم یک انحراف معیار بالاتر از میانگین. انحراف معیارمون چنده؟ 1.5. میانگینمون چنده؟ 14. پس یه دونه 1.5 باید بریم بالاتر از 14.
یعنی 15.5. یک انحراف معیار بالاتر از میانگین، زد مساوی مثبت یک یعنی یک انحراف معیار بالاتر از میانگین. یه دونه 1.5 باید بریم بالاتر از میانگین. یه دونه 1.5 باید بریم بالاتر از میانگین که میشه 15.5. 1.5 بالاتر از 14، 15.5. پس سوال 3 وزنی 4. سوال بعدی، میدونید که هر موقع تو کنکور، حتی لزوما تو صورت سوالم اگه نگه توضیح نرمال، هر موقع تو کنکور وقتی به شما اطلاعاتی مثل میانگین و انحراف معیار میدن، بعد از شما درصد، نسبت، احتمال بخوان، شما بعد از توضیح طبیعی استفاده کنید. هر موقع اطلاعاتی مثل میانگین و انحراف معیار بدن، از شما درصد، نسبت، احتمال بخوان. توضیح طبیعی هم بخواید استفاده کنید، باید زد رو به دست بیارید. پس این کاری که ما باید تو این تست انجام بدیم. بله دیگه، سوال قبلی وقتی خود به خود میگه زد بین منفی تا مثبت یک مساوی فاصله 3، ما خود به خود توضیح رو نرمال در نظر میگیریم. و بین توضیح مثبت منفی توضیح نرمال هم که 68% فاصله است، دو انحراف معیار. ولی این تست خوبیش اینه که شما منحنی نرمال هم در نظر نگیرید. خود منفی خود چی میخونید؟ اصلا به غیر از توضیح طبیعی، خود منفی خود چی میخونید؟ یک انحراف معیار پایین تر از میانگین. مثبت خود چی میخونید؟ یک انحراف معیار بالاتر از میانگین. پس فاصله این دوتا میشه دو انحراف معیار. کافی بود دو انحراف معیار رو مساوی 3 بذارید. یعنی کار دیگه اصلا با درصد های توضیح طبیعی اینها نداشتیم. ولی سوال 4، باید اون قد 180 رو به زد تبدیل کنیم. باید قد 180 رو به زد تبدیل کنیم. 180 منهای میانگین، میانگین چقدر؟ خودش گفته 160. تقسیم بر انحراف معیار. واریانس رو داده 25. حواستون باشه که انحراف معیار چند میذارید؟ 5 میذارید. واریانس رو داده 25، انحراف معیار 5. اینطوری بریم جلو، زدمون میشه مثبت 4، 25. حالا تست گفته احتمال اینکه کسی قدش 20 بیش از 180 باشه. ببینید وقتی میگه بیش از 180، پس ما زد و مثبت 4 به دست آوردیم. وقتی ما زد و مثبت 4 به دست آوردیم، سمت راستش رو باید هاشور بزنیم، نه سمت چپش رو. سمت راست مثبت 4 رو باید هاشور بزنیم، نه سمت چپش رو. اگه سمت چپش رو میخواد میگفتیم حدوداً 100%. ما میدونیم از مثبت 3 به بالا خیلی کمن، از مثبت 4 به بالا که دیگه خیلی کمترن. یا تو گزینه‌ها دنبال همچین عدد کوچیکی بگردید، مثل 10,000 مثلا، یا انقدر کمه که شبیه تست دکترها گفته بود حدوداً 0. خودش هم تو صورت سوال پرسیده، گفته تقریباً چقدر؟ میگیم تقریباً 0. پس زدش رو به دست آوردیم، مثبت 4. اگه گفته بود چقدر کمتر از این عددن، چپش رو هاشور می‌زدیم که حدوداً میشد 100%. بزرگتر از مثبت 4 خیلی عدد کوچیکیه. توجه دارید که گزینه‌ای مثل 2 که گفته 0.2 یعنی 20%. نه، از مثبت 4 به بالا خیلی کمن. یا دنبال یه عدد خیلی کوچیک بگردید، یا اینقدر کمی که معمولا اینجور موقع میگن حدوداً 0 که سابقه داره شبیه همچین تستی. پس سوال 4 گزینه 1 درسته. سوال 5 رو با هم میخونیم. بعضیا ممکنه ندونیم که پی 90 یعنی چی. دوستان پی 90 رو کنارش می‌نویسیم نقطه 90%. پی 90 یعنی نقطه 90%. کیو 3 یا چارک سوم نقطه 75% دیگه. چارک ها توضیح رو به 4 قسمت تقسیم میکنن. کیو 3 نقطه 75%. کیوسه نقطه 75%. تی مساوی 60 رو با فرمولش به زد تبدیل کنید، زدش میشه مثبت 1. تی مساوی 60 رو با فرمولش به زد تبدیل کنید میشه مثبت 1. مثبت 1 هم همین دو سه تست قبلتر داشتیم، 84%. مثبت 1 84%. پس به ترتیب گزینه 1 شد 90%، گزینه شد نقطه 75%، گزینه 3 شد نقطه 84%. فعلا بهترین وضعیت رو کی داره؟ گزینه 1، چون از 90% داده ها بالاتره.
90% داده ها زیرشن. فعلا گزینه یک وضعیت بالاتری داره، وضعیت بهتری داره. ولی گزینه 4 زد مساوی 2، میدونید که بالاتر از زد مساوی 2، بالاتر از زد مساوی 2 حدوداً 2%. بالاتر از زد مساوی 2 حدوداً 2% قرار داره. بالاتر از زد مساوی 2 حدوداً 2% قرار داره. پس زیر زد مساوی 2 حدوداً 98% یا 97% قرار دارن. پس گزینه 4 میشه نقطه 98%. یعنی نسبت بقیه گزینه ها وضعیت بهتری داره، حدوداً از 98% داده ها بالاتره. نقطه 98%. پس گزینه 4 از همه وضعیت بهتری داره، وضعیت بالاتری داره. نقطه 90%، نقطه 75%، نقطه 84%، نقطه 98%. از همه وضعیت بهتری داشت. همبستگی و رگرسیون. از اینجا چون یه ذره بحث مهم میشه، سعی میکنم خیلی مختصر به درس هم اشاره کنم. میدونید که هر ضریب همبستگی دو قسمت داره. علامت همبستگی رو نشون میدن، مثبت یا منفی، و شدت همبستگی که عددی بین 0 تا 1. هر چی به 0 نزدیک‌تر باشه ضعیف‌تره، هر چی به 1 نزدیک‌تر باشه قوی‌تره. ویژگی اول همبستگی، شدت همبستگی به اعمال ریاضی حساس نیست. شما داده‌ها رو 1000 برابر هم کنید همبستگی عوض نمیشه. ولی در مورد جهت همبستگی حواستون باشه. براتون نوشتم اگر یکی از متغیرها قرینه بشه، یعنی تو یکی از متغیرها مثبت یا منفی ضرب بشه، جهت همبستگی هم عوض میشه. یکی از متغیرها رو تست اشاره کنه که منفی ضرب شده، مثلا بگه ایگرگ ها ضرب داره منفی 4 شدن مثلا. الان 4ش مهم نیست، ولی این منفی نشون میده ایگرگ قرینه شده، ایگرگ جهتش عوض شده. حتما جهت همبستگی هم عوض کنید. هر چی بود عوضش کنید. منفی بود مثبتش کنید، مثبت بود منفیش کنید. ویژگی دوم چی میگه؟ میگه همبستگی واحد اندازه‌گیری نداره، به اختلاف واحد هم حساس نیست. یعنی شما تو همبستگی متر رو بکن متر مربع باشه، اصلا براش مهم نیست، اصلا به واحد حساس نیست. ویژگی سوم چی میگه؟ میگه همبستگی شدیداً به حجم نمونه حساسه. میدونید که این تو بحث معناداری هم مطرح میشه. این ما وقتی همبستگی رو میخوایم معناداریشو بررسی کنیم، شدیداً حجم نمونه مهم میشه. اینجاست که میگن دیگه حداقل باید 30 نفر آزمودنی داشته باشید. حالا استثناء هم داریم که خواهید دید. ویژگی چهارم میگه اگه آزمودنی ها شبیه هم باشن، که مثالش هم براتون نوشتم، مثل بچهای تیسوشان. اگه بچه‌ها شبیه هم باشن، همه آی کیو ها شبیه هم، همه معدل ها شبیه هم، خب این نقطه ها یه جا جمع میشن، این باعث میشه همبستگی ضعیف بشه. این همبستگی رو ضعیف میکنه. مثلا اگه بین پیشرفت تحصیلی و هوش مثلا 6 دهم همبستگی باشه، همین همبستگی رو برید تو بچهای تیسوشان بررسی کنید، همبستگی ضعیف میشه. چون همبستگی یعنی هم تغییری. وقتی بچه‌ها همگن میشن، شبیه هم میشن، دامنه تغییرات محدود میشه، همبستگی ضعیف میشه. ویژگی پنجم چی میگه؟ ضرایبی مثل پیرسون رو وقتی استفاده میکنیم که رابطه خطیه. رابطه خطی مثلا آی کیو پیشرفت تحصیلی. میگیم آی کیو زیاد میشه، پیشرفت تحصیلی هم زیاد میشه. نقاط چه رو خط، چه حول خط، به هر حال دارن از یه معادله ثابت تبعیت میکنن. شیبه ثابتی دارن. در حالی که دکترای 97 چی گفته بود؟ گفته بود تا دوره جوانی با افزایش سن قدرت جسمانی افزایش پیدا میکنه، از دوره جوانی به بعد با افزایش سن قدرت جسمانی کاهش پیدا میکنه. با افزایش سن قدرت جسمانی کاهش پیدا میکنه. این یعنی رابطه شما خطی نیست، رابطه غیر خطی. پس اولا تو تست حواستون باشه، اگه آهنگ تغییرات تغییر کرد، این یعنی شما رابطتون غیر خطی. نکته مهم بعدی اینه که تو رابطه غیر خطی از چه ضریب همبستگی استفاده میشه؟ ضریب همبستگی به نام اتا یا ایتا که بهش میگیم همبستگی نسبی. در حالی که ضریب معروف پیرسون فقط برای روابط خطی استفاده میشه. نکته بعدی که بارها تو کنکور ارشد دکترا مطرح بوده، همبستگی های تفکیکی و نیمه تفکیکی. خیلی ساده براتون نوشتم. شما سه تا متغیر تصور کنید.
بیا یکیشون رو کلا حذف کنید، یکیشون رو کنترل کنید. این میشه تفکیکی، سهمی، جزئی. این میشه تفکیکی. یکیش کلا کنترل میشه. یعنی شما مثلا متغیر z رو کلا از روی هر دو متغیر دیگه کنترلش کردید. این میشه تفکیکی که نمایشش هم اینطوریه. آره x y دات دات z. اونی که بعد از دات میاد کنترل شده. اونی که بعد از دات میاد کنترل شده. این نحوه نمایش تفکیکیه. اما توی نیمه تفکیکی خود تست اشاره میکنه، اصلا نگران اینها نباشید. توی نیمه تفکیکی شما زد رو کلا کنترل نکردید، فقط رابطهش رو از روی ایگرگ کنترل کردید، فقط از روی ایگرگ حذفش کردید، اثرش رو فقط از روی ایگرگ کنترلش کردید. یعنی رابطهش رو با ایکس دارید مطالعه میکنید، فقط از روی ایگرگ حذف شده. این نیمه تفکیکیه که نحوه نمایشش اینطوریه که داخل پرانتز گذاشته میشه. الان این چه معنی میده؟ این میگه زد فقط از رو ایگرگ حذف شده ها، زد فقط از رو ایگرگ کنترل شده. بهش میگیم نیمه تفکیک. نکته بعدی، میدونید که از فرمول های همبستگی شما فقط باید فرمول همبستگی پیرسون رو بلد باشید. پیرسون چیه؟ پیرسون کوواریانسیه که تقسیم بر حاصل ضرب انحراف معیار اس ایکس اس ایگرگ شده. حاصل ضرب اس ایکس انحراف معیار ایکس انحراف معیار ایگرگ. چرا این اتفاق افتاده؟ چون کوواریانس تو آمارهای کاربردی دو تا محدودیت داره. کوواریانس تو آمارهای کاربردی دو تا محدودیت داره. به واحد اندازه‌گیری حساسه. ولی پیرسون حساس نیست. چون وقتی کوواریانس رو تقسیم بر اس ایکس اس ایگرگ کنید، اگر واحد اندازه‌گیری کوواریانس داشته باشه، تو مخرج هم واحد اندازه‌گیری خواهید داشت و واحدها ساده میشن. پس پیرسون به واحد حساس نیست. این برتری پیرسون به کوواریانس. و دقت کنید، کوواریانس یه چیزه، تحلیل کوواریانس یه چیز دیگه است. اونو جلوتر می‌رسیم. تحلیل کوواریانس چیز دیگه است. پیرسون برخلاف کوواریانس دامنه ثابتی داره. یعنی چی؟ یعنی کوواریانس دامنه ثابتی نداره. و این خیلی بده. این تو علوم کاربرد، توی آمارهای کاربردی ها، توی ریاضی محض، توی آمار محض، تو آمار مهندسی ما از کوواریانس استفاده میکنیم. ولی تو آمارهای کاربردی مثل آمار در روانشناسی ما ترجیح میدیم پیرسون استفاده کنیم. دامنه ثابتی داره، خیلی تفسیرش راحته. تا میگیم همبستگی شده 9 دهم میگیم اه چقدر قوی. تا میگیم همبستگی شده 3000 میگیم اه چقدر ضعیف. چرا راحت تفسیر میکنیم؟ چون دامنه‌شو میشناسیم. ولی کوواریانس اینطور نیست. خب این جدول هم جدول مهمیه که دوستانی که توی کلاس‌های کامل بودن میدونن که ما 10-12 تا ضریب همبستگی بررسی کردیم. اینجا یه 7-8 تا از مهمترین ها رو براتون آوردم. ما از پیرسون چی باید بلد باشیم؟ هر دو متغیرش باید کم میباشه. اسپیرمن چی؟ نه هر دو رتبه‌ایه. دیگه کجا ممکن استفاده بشه؟ یه وقتایی دوست داری پیرسون بگیری، یه وقتایی میخوای پیرسون بگیری، ولی شرایطش مهیا نیست. مثلا توزیع نرمال نیست، داده پرت داری. در این صورت باید نمره هاتو به رتبه تبدیل کنی، اسپیرمن بگیر. پس اسپیرمن به عنوان جایگزین پیرسون هم استفاده میشه وقتی شرایط پیرسون مهیا نیست. مثلا تو نمونه های زیر 30 نفرم اسپیرمن خیلی بهتر از پیرسون. کندال چیه؟ هم تو دکترا سابقه داشته، هم تو ارشد. عین اسپیرمنه، رتبه ایه. ولی نکته خاصش اینه، اگر تست به حجم نمونه زیر 10 نفر استثناءن اشاره کرد، حتما کندال رو بزنید. توافقی چی میگه؟ میگه هر دو متغیر باید اسمی باشن. اینو که تو کرامر هم نوشتی. بله، آخری رو نگاه کنید. کرامر هم هر دوش باید اسمی باشه. ولی توضیحاتش رو نگاه کنید، کرامر جدولش باید مستطیلی باشه. مثلا اگه یکی از متغیرهاتون دو سطحیه مثل جنسیت، اون یکی متغیرتون سه سطحی باشه، چهار سطحی باشه، مستطیلی باشه. جدول 2 درسه، 6 در 10 مهم نیست، مستطیلی باشه. ولی ضریب توافقی سی یا همون ضریب توافقی باید جدولش مربعی 3 درسه یا بیشتر باشه. یعنی اگه نوع شغل و سه سطحشو بررسی کردید، رشته تحصیلی هم باید سه سطح بررسی بشه. اگه جدول 2 در 2 باشه چی الان میرسیم؟ فای و تترا کنید.
دیگه چه ضربی مهمن؟ دو رشته ای نقطه ای و دو رشته ای. اول شباهتشون رو نگاه کنید. دو رشته ای نقطه ای و دو رشته ای یکیشون باید کم می باشه، یک متغیرشون باید کم می باشه. اما دو رشته ای اون یکی متغیرش باید دو ارزشی واقعی باشه. نمیدونیم یعنی چی؟ دو ارزشی واقعی ماهیتاً کیفیان. کمی نبودن که شما کیفیش کنید. ماهیتاً کیفیان مثل جنسیت. اما دو ارزشی های ساختگی اسمشون روشونه. یا همون قرار دادی از روی متغیرهای کمی ساخته میشن. مثلا شما یه متغیر کمی مثل نمره بود داشتی، بر اساس نمره بچه ها رو به دو دسته قبول و رد تقسیم کردی، این ساختگیه. جنسیت اینطور نیست. اما فوت گوزیگری هم بلد باشید. چیکار کنید که هیچ موقع اشتباه نکنید؟ تصور کنید توی جامعه ای، توی کلاسی هستید. از دوستان خواهش میکنید متأهل‌ها سمت راست بشینن، مجردها سمت چپ. خودشون میتونن تقسیم بشن. این میشه واقعی. ولی وقتی توی کلاسی از دوستان خواهش میکنید درآمد بالاها سمت راست بشینن، درآمد پایین‌ها سمت چپ، ازتون میپرسن معیار چیه؟ یه معیار کمی باید براشون بیان کنید. این میشه دو ارزشی ساخت. حالا فای و تتراکوری چیه داستانشون؟ توی فای هر دو متغیر باید دو ارزشی واقعی باشه. مثالشو براتون نوشتم، جنسیت و شرکت یا عدم شرکت در انتخابات. تتراکوریک یا چهارخانه‌ای هر دو باید دو ارزشی ساختگی باشن. مثالشو ملاحظه کنید، هر جفتش دو ارزشی ساختگیه، از رو متغیر کمی به دست اومدن که ازشون مثال و تست هم خواهیم داشت، به غیر از اینکه تو این جدول هم براتون مثال گذاشتم. و اما بحث پیش بینی که خیلی مهمه، حتما رگرسیون ازش تست خواهید داشت. شرط پیش بینی وجود همبستگی. هر چی همبستگی قوی تر باشه شما پیش بینی دقیق تری خواهید داشت. چه نکته مهم دیگه ای تو کنکور خیلی تست میاد؟ ضریب معروفی به نام ضریب تبیین، آر به توان دو. دوستان اگر میخواید ضریب تبیین رو، اهمیتش رو درک کنید، به این شکلی که میکشم دقت. این دایره کیفیت زندگیه. شما روانشناسا میخواید کیفیت زندگی تبیین کنید. به کمک چه متغیری؟ به کمک مثلا تحصیلات. به کمک میزان تحصیلات. آردو میشه این ناحیه هاشور خورده. واریانس مشترک. آردو میشه این ناحیه هاشور خورده. ناحیه هاشور خورده نشون میده مثلا شما به کمک تحصیلات 30% کیفیت زندگی رو میتونید تبیین کنید. 70% رو نمیتونید تبیین کنید. 70% باید به کمک متغیرهای دیگه تبیین بشه. 70% باید به کمک متغیرهای دیگه تبیین بشه. یک منهای آردو. چند خط پایین تر براتون نوشتم. اگر به آردو میگیم ضریب تبیین، عدم تبیین رو با یک منهای آردو نشون میدیم. این خیلی تو پژوهش ها اهمیت داره. ما دوست داریم بدونیم که به کمک درآمد چند درصد میشه میزان شادکامی تبیین کرد. این آردوه. آردو نشون میده میزان تبیین شما چقدره، قدرت پیشبینی شما چقدره. و اما خط رگرسیون. به شکلا نگاه کنید. در همبستگی کامل همه نقاط رو خط قرار میگیرن، یعنی نقاط نظم ثابتی دارن که ما در علوم انسانی اصلا همچین چیزی برای اون اتفاق نمیفته. تو همبستگی کامل نقاط چون نظم ثابتی دارن همگی روی خط قرار میگیرن. وقتی همگی روی خط قرار میگیرن کافی معادله این خط رو داشته باشید. پس نقاط از معادله ثابتی تبعیت خواهند کرد. شما کافی معادله این خط رو پیدا کنید، اون موقع میتونید بدونیش خطایی پیش بینی کنید. اما دردسر ما کجاست؟ تو همبستگی های ناقص، عددی بین 0 تا 1. توی همچین وضعیتی که تو پایان‌نامه های من و شما اتفاق میفته نقاط نظم ثابت و 100% ندارن. پس حتما پیش بینی هاتون خطا داره. آمارگرها گفتن چیکار کنیم که حالا باشه، باید خطا رو به جون بخریم چون نقاط نظم ثابتی ندارن.
اما چیکار کنیم که حداقل خطا رو داشته باشیم؟ گفتن خب از چه خطی استفاده کنیم که بهترین پیش بینی رو داشته باشیم؟ اومدن گفتن اگه از خطی استفاده کنیم که از میانگین نقاط میگذره، نسبت به هر خط دیگه‌ای کمترین انحراف رو از نقاط خواهیم داشت، کمترین خطای پیش بینی رو خواهیم داشت. به نکات که میگم خوب دقت کنید. نکته اول، پسرخاله داروین به نام گالتون میل به میانگین رو گفت رگرشن. پس آمارگرها اسم این خط رو گذاشتن خط رگرسیون. به چه معنی؟ به معنی اینکه خط رگرسیون حتما از میانگین نقاط میذاره. نکته دوم، کاربردش چیه؟ پیش بینی. نکته سوم، حسنش چیه؟ با هر خطی میشه پیش بینی کرد. حسن این خط چیه؟ این به شما حداقل خطا رو میده. میتونه خیالت راحت باشه که اگه با این معادله پیش بینی کنی کمترین خطا رو داری. خب معادله رگرسیون چطور نشون میدن براتون نوشتم. ولی با یه مثال یاد میگیرید. درآمد برابر اسباب. 200,000 تومان ضرب در تحصیلات به اضافه 800,000. تو ریاضی این عدد ثابته رو میگفتیم عرض از مبدأ. تو آمار بهش میگیم مقدار پایه، مقدار ثابت. یعنی چی؟ الان تو این معادله کی طرف درآمدش با 800 برابر میشه؟ وقتی متغیری مثل تحصیلات صفر باشه. وقتی متغیری مثل تحصیلات صفر باشه، درآمد با خود 800 برابر میشه. پس این میشه پایه درآمد. مقدار ثابت. تو ریاضی به ضریب x میگفتیم شیبه خط. تو آمار بهش نمیگیم شیبه خط. تو آمار بهش میگیم وزن تغییرات. ضریب تغییرات نه، اون که چیز دیگه بود، گذشتیم ازش. وزن تغییرات. چرا بهش میگن وزن تغییرات؟ جمله رو گوش کنید. الان این 200 تومن پشت تحصیلات چه معنی داره؟ نشون میده به ازای هر واحد تغییر در تحصیلات، درآمد 200 تومن تغییر میکنه. به ازای هر واحد افزایش در تحصیلات، به درآمد 200,000 تومن افزایش اضافه میشه. در واقع اهمیت شیبه خط تو آمار اینجاست. اهمیت رگرسیون تو پایان‌نامه های شما که از اهمیتش اینجاست. این وزن تغییرات خیلی عدد مهمیه. دانشجویی که داری کیفیت زندگی تبیین میکنی، اینکه هر کدوم از متغیرهات بی یا ضریبشون چند باشه خیلی نکته مهمه. میزان تغییرات ایگرگ رو، ایگرگ متغیر ملاکه، به ازای هر واحد تغییر در ایکس، یعنی متغیر پیش بینی، نشون میده. حالا مثالش الان عرض کردم. همه اینها تست میاد. خود نحوه تشکیل معادله هم بعضن تست اومده. یعنی به هر حال فرمول هایی که براتون نوشتم که ما اینا رو سر کلاس های کامل اثبات کردیم، اصلا اثبات های خیلی جالب و قشنگی هم دارن. اینکه شیبه خط برابر است با ضریب همبستگی ضرب در انحراف معیار به روی انحراف معیار x، انحراف معیار y به روی انحراف معیار x. عرض از مبدأ هم خواستید محاسبه کنید میشه y بار منهای به x بار. تو تستا خواهیم دید، یعنی تست محاسباتی هم به هر حال ممکنه داشته باشه. نکته بعدی، همین فرمول هایی که الان بود رو دقت کنید. توی ویژگی های نمره استاندارد چند صفحه عقبتر ما اثبات کردیم که اگر نمره های خام به نمره استاندارد تبدیل بشن، میانگینشون صفر میشه، انحراف معیار 1 میشه. بالای صفحه بعد براتون نوشتم. اگر نمره های خام به نمره های استاندارد تبدیل بشن، میانگین صفر میشه، انحراف معیار 1 میشه. پس تو فرمول شیبه خط که R ضرب در S Y به روی S X، وقتی انحراف معیارها 1 میشن، خب اس ایگرگ 1 میشه، اس ایکس هم 1 میشه، چه اتفاقی میفته؟ شیبه خط با همبستگی برابر میشه. خب میانگینا صفر میشن وقتی نمره های خام به استاندارد تبدیل میشن. پس ایگرگ بار و ایکس بار صفر میشه، پس عرض از مبدا صفر میشه. انتهای صفحه 6 فرمولش چی بود؟ ایگرگ بار منهای به ایکس بار. وقتی ایگرگ بار هم صفر میشه، ایکس بار هم صفر میشه، پس عرض از مبدا هم صفر میشه. پس نکته مهم بعدی چیه؟ وقتی نمره های خام به استاندارد تبدیل میشن، شیبه خط با همون همبستگی برابر میشه، عرض از مبدأ هم صفر میشه. اینجاست که شیبه خط، در واقع فرمول
رگرسیون، معادل رگرسیون تغییر پیدا میکنه تو نمرات استاندارد. به جای ایگرگ میذاریم زد ایگرگ، به جای بی ضریب ایکس شیب خط خود آر رو میذاریم، به جای ایکس زد ایکس میذاریم، عرض از مبدأ که صفر نمینویسیمش. پس این میشه معادلیش در واقع پیشبینی نمرات استاندارد. یعنی نمرات استاندارد معادله پیشبینیشون معادله ساده تری از نمرات خام. یعنی کافیه شما ضریب همبستگی فقط داشته باشی، چیز دیگه نمیخواد داشته باشی. شما نمره های زد رو تو متغیر پیشبین ضرب در ضریب همبستگی کنید، نمره های استاندارد ملاکتون به دست میاد. میگیم پیشبینی نمرات استاندارد. که خواهید دید هم تستای محاسباتی میتونن ازش بدن، هم همین نکاتی که الان صحبت کردیم، شیب خط با همبستگی برابر و چه و چه. خطای پیشبینی هم که بارها تست بوده، دکتره 98 هم تست اومد. خطای پیشبینی با اس ایگرگ، انحراف معیار یا پراکندگی نمرات ملاک رابطه مستقیم داره. بله کاملا منطقی هم هست، هر چقدر پراکندگی بیشتر باشه خطای پیشبینی بیشتر میشه، پس با اس ایگرگ رابطش مستقیم. اما نگاه کنید، ننوشتم ضرب در آر، نوشتم ضرب در یک منهای آر، پس با آر با همبستگی رابطه عکس داره. منطقیه، هرچی همبستگی قوی تر باشه خطا کمتره. ولی ننوشتم آر، نوشتم آر دو، پس جهت مهم نیست، فقط شدت همبستگی مهم. خطای پیشبینی، دقت پیشبینی براش جهت همبستگی مهم نیست. پس با اس ایگرگ رابطه مستقیم داره، با شدت همبستگی رابطه عکس داره. هم همین مفاهیم که گفتم تست میاد، هم مثل دکتره 98 تست میاد. دکتره 98 رو حل میکنیم. گفته بود اس ایگرگ 10، گفته بود آر 0. این از تست ارشد هم راحت تره. تست ارشد مثلا گفته بود آر 6 دهم، یه ذره محاسبه داشت. اینکه آر 0 دوستان، وقتی آر صفر بشه یک منهای آر یک میشه، یک هم ضرب در اس ایگرگ میشه خود اس ایگرگ. پس جواب بود خطای پیشبینی برابر 10. گفته بود خطای پیشبینی چقدر؟ خود 10. این تست دکتری 98. که مطمئن باشید دوستانی که این مقدار از آمار ناامیدن، میدونم بعضی از دوستان هستن که میگن ما فقط میخوایم روش تحقیق تست بزنیم. روش تحقیق جدی بگیرید، چون از غافله عقب میمونید. حتما روش تحقیق جدی بگیرید، ولی برگ برنده شما آماره. اگه بتونید چند تا تست آمار بزنید که توی بدترین وضعیت مطمئن باشید چند تا تست آمار میتونید بزنید، چون تو سختترین تست ها چند تا تست ساده میدن. باید تست ساده داشته باشید، تست متوسط داشته باشید، تست سخت هم داشته باشید. این تو همه کنکورها باید رعایت بشه. خب تست ها رو شروع کنیم.